سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومدید. امروز میخوام سوپ گشنیز درست کنم. یکی از معدود سوپایی که من خودم به شخص عاشقشم. اگه تا الان این سوپو نخورید یا درست کردید اونجوری که دوست داشتید نشده، پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. خب تو مرحله اول با یه مقدار کره و روغن میخوایم پیازمون رو یه تفتی بدیم. خب الان پیازایی که نگینی خورد کردیم و باید یه تفت بدیم. احتیاج نداریم که پیازمون سرخ شه، یه مقدار که بیرنگ و شفاف شد کافیه. یه مقدار زردچوبش اضافه میکنم و همینطور هویجایی که نگینی خورد کرده بودم من بهش اضافه میکنم. خب الان یه مقدار فلفل سیاه بهش اضافه میکنم. دوستان این سوپ یکی از خوشمزه ترین سوپ هاست که باید حتما برای یک بارم که شده تیستش کنید. فوق العاده مقویه به خاطر اون گشنیزی که داخلش میریزیم. من از یه دونه پیاز درشت و یه دونه هویج درشت که هر دوشونو نگینی خورد کردم استفاده کردم. شما میتونید هویجا رو رندم بکنید. خب ببینید الان تقریبا آماده است. توی این مرحله شما میتونید هم آب جوش به این موادمون اضافه کنید و هم مثل من از آب مرغ یا آب قلم استفاده کنید. ببینید من یه دونه سینه مرغ رو گذاشتم پخته، همراه آب مرغ سوپم اضافه کردم. این سوپ طوریه که شما اصلا احتیاج نداره داخلش مرغ اضافه کنید، میتونید بدون مرغ هم این سوپ رو آماده کنید. خب من الان یه مقدار آب جوشم بهش اضافه کردم، اینقدر که آب سطح مواد رو بپوشونه. خب من الان درشو میذارم و اجازه میدم تا یه مقدار هویجمون بپزه. خب الان یه 40 دقیقه هست گذشته، تقریبا هویجا پخته و آماده است. توی این مرحله من اینجا پرک رو بهش اضافه میکنم. الان یه هم میزنم، درشو میذارم و اجازه میدم یه مقدار دیگه همراه جو بپزه. الان دیگه تقریبا ببینید سوپمون لعاب داده، جوی داخلش هم خوب پخته. تو این مرحله سبزی رو بهش اضافه میکنیم. خب الان تو این فاصله که گذاشتم جو داخل سوپ بپزه و جا بیفته، میخوام سبزی گشنیزمون رو خرد کنم. سبزیرم که از قبل شستم گذاشتم آبش رفته و خوش شده و الان میخوام خرد کنم. این سبزی نیاز نداره که خیلی ریزش بکنید، یه مقدار که خرد کنید کافیه. میدونید که سبزی گشنیز داخل سوپ خودش بیشتر له میشه، برای همین احتیاج نیست پس زیاد ریزش کنید. همونطور که خیلیاتون میدونید سبزی گشنیز خیلی فواید خوبی داره و این سوپ واقعا برای سرماخوردگی عالیه. یکی از سوپ‌های خیلی خوشمزه و مقوی همین سوپ گشنیز تبریزیه. پیشنهاد میکنم تو این روزهای پاییزی که خیلی هم سرماخوردگی زیاده این سوپ خوشمزه رو حتما درست کنید. کار زیادی هم نداره، خیلی راحت و سریع آماده میشه. تازه کلی آهن و منیزیم و کلی مواد مغذی داره. این مقدار کافیه، بهتون از نزدیکم نشون میدم. بریم پای گاز تا بقیه مراحل رو با هم ببینیم. من سبزیرم بهش اضافه میکنم. من که عاشق عطر این گشنیز هستم. خب الان خوب هم میزنیم.
درشو میذاریم یه چند دقیقه هم با این سبزیمون بپزه. خب من الان اینجا دارم چند تا دونه سیر و پوست میگیرم. برای این سوپ ما احتیاج به یه بوته سیر داریم. البته شما برای ذائقه خودتون مقدار سیری که میخواین داخل سوپ بریزید و میتونید همونقدر سیر داخل سوپتون بریزید، ولی تو رسیپی اصلیش تقریبا یه بوته سیر داخل یه قابلمه سوپ میریزن. خب و اگر که شما طعم سیر خام رو دوست دارید میتونید تو مرحله آخر این سیر رو اضافه کنید و بعد از چند دقیقه زیر سوپ رو خاموش کنید که بیشتر کسایی که توی خود تبریز این سوپ رو درست میکنن به همین روش درست میکنن، ولی من دوست دارم سیر یه مقدار داخل سوپم بپزه. به همین خاطر الان تو همین مرحله بعد از اینکه سبزی رو ریختم سیر رو میخوام له کنم و بهش اضافه کنم. حالا شما اگه تو خونه خودتونم حریره سیر دارید همون یک قاشق حریره سیر بهش اضافه کنید کافیه. خب الان من این سیر رو با سیر خوردش میکنم و به سوپمون اضافه میکنم. حتما باید سیر رو له کنید، نباید سیر زیر دندون حس بشه. خب من الان سیر آماده کردم میذاریم کنار و الان راجع به ماستی که میخوایم داخل این سوپ بریزیم بهتون بگم که حتما باید ماستتون ترش باشه، یعنی تا اونجایی که میتونید سعی کنید از ماست شیرین استفاده نکنید. حدودا برای این مقدار سوپی که من درست کردم 1 لیوان ماست کافیه. البته مثل همیشه من رسیپی کامل با مقدار موادش رو حتما زیر همین ویدیو داخل دیسکریپشن براتون مینویسم. خب بریم پای گاز تا مرحله بعدی رو با هم ببینیم. خب من الان میخوام بهش این سیری که خورد کرده بودیم هم اضافه کنم. یه همه دیگه میزنیم که سیر حسابی مخلوط بشه. خب الان من اینجا 1 لیوان ماست داخل یک کاسه ریختم و 1 قاشق آردم بهش اضافه میکنم. این ماست رو با آرد یه هم میزنم و باید این ماست رو به این سوپمون اضافه کنیم. برای اینکه ماست نبره وقتی ماست رو بهش اضافه میکنیم 1 قاشق از این سوپ برمیدارم، البته سعی کنید از آبش بردارید و به این ماست اضافه میکنم و الان خوب هم میزنم تا با هم خوب مخلوط بشن. خوب که یک دست شد به سوپمون اضافه میکنیم. الان من این ماست رو به سوپمون اضافه میکنم و همینطور آروم شروع میکنیم به هم زدن. وای که من چقدر عاشق این بوی گشنیز هستم. از همون لحظه که ماست رو بهش اضافه کردیم دیگه با حرارت خیلی کم و پایین ماستمون رو هم میزنیم. نباید اجازه بدیم تا سوپ بجوشه، اینجوری امکان داره که ماستمون ببره. به این شکل اگه به طور مداوم برای چند دقیقه هم بزنیم کافیه. خب من الان اجازه میدم سوپمون یه چند دقیقه دیگه هم بپزه و بعد سروش میکنم و بهتون نشون میدم، چون از این مرحله به بعد دیگه احتیاج نیست خیلی زمان زیادی روی گاز بمونه، حدوداً یه 10 دقیقه دیگه کافیه. توی همین مرحله بچشید و اگه احتیاج به نمک و فلفلی هم داشت حتما بهش اضافه کنید.
از سوپ خوشمزه ما. امیدوارم که این ویدیوی منم دوست داشته باشید. این سوپ خوشمزه رو درست کنید و توی این روزای پاییزی کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیومو دوست داشتید برای حمایت از من و از کانال خودتون این ویدیو رو برای دوستانتونم بفرستید و همینطور مثل همیشه منتظر لایکا و کامنت های پر از مهرتون هستم. میدونید که من از شما کلی انرژی میگیرم. مرسی که تا انتهای این ویدیو هم همراه من بودید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.